جعبه 3 حلقه 5 حلقه جعبه 3 این که 4 2 9 عجب 7 آها خود پدر سوختش جعبه 3 حلقه 5 آها خود پدر سوختش حلقه 5 مادر بالاخره راحت شد. توپ سیاه دختر پرستار موسیا مزاج قدری بهتر عمل می کند. مزاج عمل میکنند. چیه تاریخی؟ اعتدال ربیعی تاریخی. اعتدال ربیعی فدا با عشق. امروز 39 ساله شدم، صحیح و سالمم. قطع نظر از اون اشکال قدیمی و از لحاظ ذهنی به دلایل مختلف باید همین گمان رو بکنم، به خصوص حالا که در نقطه اوج هستم یا در آن حدود. طبق معمول سنواتی فاجعه رو در میخونه جشن گرفتم. هیچ کسم نه. نشستم جلوی آتیش و چشامو بستم. حساب کارامو رسیدم. پشت یک پاکت چند کلمه یادداشت کردم. خوب شد که برگشتم تو دخمه خودم، تو همون لباسای کهنه. متاسفانه همین الان شام 3 تا موز خوردم. از 4می هم به زور گذاشتم. برای آدمی که وضع منو داشته باشه سم قاتله. ترکش کن. چراغ تازه‌ای که بالای میزم گذاشتم موضوعمو خیلی بهتر کرد. با این همه تاریکی که دور و برمو گرفته دیگه کمتر احساس تنهایی میکنم. انگار خوش دارم پاشم توش قدم بزنم، بعدم برگردم پیش
خودم. کراپ. خب حالا بگو منظورت از این حرفا چیه؟ منظورم اون چیزایی که ارزش داره آدم داشته باشه بعد از اون که همه گرد و غبارا، یعنی گرد و غبار من فرو نشست، چشامو میبندم و سعی میکنم این چیزا رو مجسم کنم. امشب سکوت غریبیه. هرچی گوش میدم صدایی نمیاد. خانم مکلوم همیشه سر همین وقت آواز میخواد، ولی امشب نمیخواد. میگه آواز دوره‌ای که دختر بچه بود. مشکل آدم تصور کنه این زن یه وقت دختر بچه هم بود. هرچند زن خیلی خوبه، اهل کانوت کم. یعنی منم وقتی به سن اون رسیدم آواز میخونم اگه برسم. نه، وقتی بچه بودم آواز میخوندم. نه، هیچ وقت آواز خوندم. نه. الان داشتم نوار یکی از سالهای قدیم رو گوش میکردم، همینطوری بعضی تیکاش. با دفتر تطبیق نکردم، ولی باید دستی کم مال 10-12 سال پیش باشه. در اون موقع گمونم هنوز با بیانکا تو خیابون کدار زندگی میکردم، اما خوب از چندیش هست. آره واقعا این کار آخر عاقبت نداشت. چندان مطلبی راجع بیانکا نداشت غیر از اینکه حسابی از چشاش تعریف کردم. چه چشه؟ ناگهان دوباره به نظرم اومد. بی‌نظیر بودم. خب این نبش قبرای منم خیلی چندش آوره. هرچند به نظرم قبل از اینکه بازم برم سراغ یک گذشته جدید غالبا بیفایده هم نیست. باورم نمیشد که یه وقت منم یه همچون سگ طوله‌ای بودم. صدا رو بگو خدایا، چه آرزوهایی، چه تصمیماتی، مخصوصا اینکه مشروب کمتر بخورم. آمار و ارقام 1700 ساعت از 8000 خورده ساعت گذشته رو فقط تو پیاده فروشی ها گذروندم. بیش از 20%، گیریم 40% از ساعت‌های بیداریش. خیال داشته از لحاظ جنسی زندگی معتدل‌تری رو در پیش بگیره. آخرین ناخوشی پدرش، لنگ لنگان خوشبختی رو دنبال میکنه. مسلم دیگه کارگر نیست. به اصطلاح جوونیش رو مسخره میکنه. خدا رو شکر میکنه که گذشته. هرچند اینجا نفسش هست. دست آخرم روزه‌ای به درگاه خدا میکشه. حالا از اون هم بدبختی چی باقی مونده؟ یه دختر تو ایستگاه راهن که یه پالتو سبز کهنه پوشیده؟ نه؟ وقتی که سال گذشته خراب شد. روزم رسید به پایان، شبم شده نمایان، لشکر سایه های داشته رو به یاد میارم به امید اینکه شاید بازم یکی از اون تیزبینی سابقم رو داشته باشم.
معلومه که باز همون خونه لب کانال رو میبینم که آخرای پاییز مادرم توش خوابیده بود و داشت میمرد. بعد از اون مدت مدید ترمل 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 حالت یا وضع مرد یا زنی که زوج یا زوجش را از دست بدهد یا داده باشد. بدهد یا داده باشد. ترمل ارض، بیباران ماندن زمین. مشتق ارمله بیوه و نیز گوسفندی که دست و پایش سیاه و بقیه بدنش سپید باشد. گوسفند ارمن اون نیمکتی کنار حصار رو که از اونجا پنجره اتاقش رو میدیدم. توی سوز سرما اونجا نشسته بودم. آرزو میکردم کاش که مادرم میمرد. کسی نبود، فقط آدمای همیشگی. چند تا پرستار بچه، پیرمرد، سگ. دیگه کاملا با اونا اخت شده بودم. یعنی البته از دور. مخصوصا یه دختر پرستار موسیای خوشگل رو یادم میاد. سراپا سفید پوش و آهار زده با سینه های بی نظیر. پشت یک کالسکه بزرگ سیاه سایبوندار عین نشکش. هر وقت نگاهش میکردم میدیدم چشش به من. با این وجود وقتی به خودم جرأت دادم باهاش حرف بزنم، چون به هم معرفی نشده بودیم، تهدید کرد که پاسبون صدا میکنم. انگار من خیال داشتم بهش تجاوز کنم. اما چه صورتی، چه چشایی، عین کهربا که نه سگ. خلاص من اونجا بودم که پرده افتاد. از اون پرده های قهوه‌ای چرک که لوله میشه میره بالا. دست بر غذا داشتم یه توپی رو برای یه سگ سفید کوچولو مینداختم. اتفاقا سرم رو بلند کردم. دیدم که بله، بالاخره کار تموم شده. چند لحظه همینطوری نشستم. توپ هم دستم بود. سگه هم هی به هم واق واق میکرد و پنجول میکشید. چند لحظه، لحظه های اون، لحظه های من، لحظه های سگی. دست آخر توپو براش دراز کردم. سگه هم با دهنش یواش گرفتش. توپ کوچیک سفت سیاه توپوری بودش. تا روز آخر عمر توی دستم حسش میکنم. میتونستم نگهش دارم، اما دادمش به سگه. خلاصه